والا اینطوری بری تا شبم خونه نمیرسی. بعدش میگی زنموت حرف بارت میکنه. همینطوریشم من الکی هر روز دعوا میشم. و من که چیزی نگفتم. نه، اما جلوی شفق اینو گفته بودی که توی زندگی هر آدمی یه خوشحالی وجود داره. من چطور بهت بفهمونم که تو زندگی من هیچ خوشحالی نیست؟ توی رابطه من و تو خوشحالی هیچ سر و کاری نداره. چون اساس رابطه ما همینه. من گریه میکردم، تو هم اشکامو پاک میکردی. و بعدش این اشک به خوشحالی تبدیل شد و ما دوست شدیم. مامان بزرگ میگه یه دختر و پسر هیچ وقت نمیتونن دوست باشن. اما اونا که میتونن عاشق هم بشن. من میخوام به شفق بگم، میخوام همه چیو براش تعریف کنم، اما تو نمیذاری به کسی چیزی بگم. آره خب درسته. ببین حاله نبینم همچین اشتباهی کنی. زمان مناسبش برسه خودم بهش میگم. اما اون دوست صمیمی منه. من هیچ وقت ازش چیزی رو پنهون نکردم به جز این موضوع. حالا این موضوع مهمه. فعلا میخوام درس بخونم. باید به جایی برسم. و تو واسه چی عجله داری؟ نه، من هیچ عجله‌ای ندارم. من فقط نگران اینم که وقتی اون در موردمون بفهمه چقدر ناراحت میشه. فعلا که واسه دعوا با زنموت حاضر شو. خیلی دیر شده. من میرم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.